به نام خدای مهربان. سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه. امروز میخوایم در مورد یکی از گونه های موجودات نورانی صحبت بکنیم که حالا یکی دوتا از گونه های تاریکی رو معرفی کردم. حالا میخوایم بریم سراغ موجودات نورانی. این گونه ای که میخوام خدمتتون عرض بکنم احتمال زیاد به شما کمک هایی کردن که خودتون هم اطلاعی ندارید و اینها کسایی هستن که بهشون میگن نگهبانان مکانهای مقدس. خب چجور تشکیل میشن؟ اول اینو بهتون بگم، پیدایششون به این شکلی که وقتی توی یک مکانی به شکلی میشه که ذکر، دعا، عبادت، یاد خدا و امثالهم، انرژیایی که متصل به نور هستن زیاد میشه و از یه حجم بالاتر میره. اینها ظرفیت تجلی تو اون مکان رو پیدا میکنن. متوجه شدید؟ اصل این موجودات نوره. اصل این موجودات یعنی خلقتشون توی عوالم ملکوتیه، عوالم بالا آسمان هاست. ولی وقتی که توی نقطه از زمین یا یه نقطه از یکی از لایه های ماورایی، فرق نمیکنه، انرژی نور، انرژی معنویت، انرژی دعا، ذکر، نمیدونم نماز، توجه به خدا، عبادت، امثال اون که دیگه خودتون میدونید، زیاد میشه. این موجودات میتونن تو اون مکان متجلی بشن. خب یعنی میان تو اون مکان قرار میگیرن به یک سری کارها رو تو اون مکان انجام میدن که از لحاظ انرژیایی لازمی اون مکانه. متوجه شدید؟ سه تا شکل دارن. خب سه تا شکل اصلی دارن. یه شکلشون که نور کامل. خب یه شکل دیگهشون هستش که از جنس انرژی تاریک هم داره، نه اینکه مثلا تاریکی باشه، نه، برای اینه که انرژی منفی رو دفع بکنه یا یه سری چیزا رو خنثی بکنه. یه مدل دیگه شون هم هستن که ترکیبن، یعنی ترکیب نور و تاریکی، یعنی که اونا هم حالا وظایف خودشون دارن. به صورت کلی این موجودات گفتم مثلا ملکوتی هم، خداپرستن و به صورت کلی اینها رو ما تو دسته موجودات نورانی میبینیم. حالا درسته شاید یکیشون مثلا در واقع جنس تاریکی داشته باشه که اونم به خاطر کار و وظیفه‌ای که داره، نه اینکه مثلا جنسش از تاریکی باشه. خب این موجودات رو عرض کردم وقتی مکانی فرکانس معنویتش بالا میره، اینا توانایی تجلی تو مکان پیدا میکنن. وظایفی دارن. خب وظایفشون چی هست؟ حالا میخوام لیست وظایفی که براتون یادداشت کردم بهتون بگم. اولیش اینه که پاک کنن اون مکان رو از انرژی‌های ناسالم و مخرب. متوجه شدید؟ نگهبانا میان توی مکان‌های مقدس. حالا یه مثال بهتون بزنم که برای ما ایرانی‌ها خیلی واضح باشه. حالا من عزیزان افغانستانی نمیدونم اونجا مکان مقدسشون چیا هست، واقعا آشنایی ندارم با کشور افغانستان خیلی، ولی خب توی ایران ارز کنم حرم امام رضا، یا توی تاجیکستان هم نمیدونم، واقعا اونجا رو من خیلی اطلاع ندارم. خب توی حرم امام رضا میان چیکار میکنن نگهبانا؟ و چون حرم امام معصوم هم هست خیلی قوی هن. یعنی این موجودات خیلی فعال و تعداد بالا تو این مرکز هستن. میاد چیکار میکنن؟ یه حائل اسیری ایجاد میکنن و نمیذارن موجودات منفی یا انرژی های منفی شدید، خب انرژی های منفی که غیر انسانی هن، خب اینا بتونن وارد بشن. مثلا یه سری افراد هستن خب اینا مثلا طلسم دارن، خب طلسم دارن، چند تا جن اطرافشونن همیشه. اینا میان چیکار میکنن؟ اون جناشون معمولا وارد حرم نمیشن، چون میدونن اگر که بخوان وارد حرم بشن نگهبانا باشون برخورد میکنن، نگهبانای انرژی، و اینا معمولا بیرون حرم وای میسن. یه کسی مثلا میاد دیگه نیت منفی داره،
یا انرژی منفی داره. این نگهبانای مکانهای مقدس میان چیکار میکنن؟ میان انرژیشو دفع میکنن یا متوقفش میکنن. به خاطر همین وقتی مثلا طرف میاد داخل حرم، مثلا حالش دگرگون میشه. مثلا اگه حالش بد بوده حالش خوب میشه، یا اگر مثلا خیلی مضطرب بوده آرامش پیدا میکنه. یه بخش بزرگیش از اثرات این کارهایی که این بنده خدا دارن به صورت نامرئی و ناملموس انجام میدن، طرف نتیجهش رو حس میکنه. به خاطر این اول ویدیو گفتم این احتمالاً این موجودات سری کاری براتون کردن که خودتون خبر ندارید. حالا بازم بیشتر توضیح میدم. و اگر کسی خیلی فرکانسش پایین باشه و نتونه اون تغییر، یعنی اون دفع و یا متوقف کردن نتونه اتفاق بیفته، معمولا خودش یه حس بیقراری بهش دست میده و زود حرم رو ترک میکنه. این تجربه رو هم خیلی ها دارن. الان که من بهتون گفتم حتی شاید بعضیاتون مو بزنتون سیل بشه. وقتی خیلی حالتون بد باشه، بعضیاتون که اون ظرفیت ها درتون نیست، ممکنه که وقتی وارد حرم میشید 10 دقیقه رو هم نتونید توی حرم بمونید، مجبور میشید، اصلا کنده میشید دوست زودتر برید بیرون، زودتر محیط ترک کنید. چرا؟ چون اون مامورا دارن تعادل انرژی رو حفظ میکنن تو اون منطقه و اونا دارن پاکسازی انرژی نایه رو حفظ میکنن. این هم یکی از دلایلش میتونه باشه. خب مورد بعدی حفظ اون پاکیزگی و اون تمیزی انرژی مکان هستش. خب ببین شما مثلا یه مکانی مثل حرم امام رضا یا یه مکانی فوق العاده بالاتر مثل اطراف کعبه مسجد الحرام، خب اینجور مکان ها میلیون ها آدم داره هر روز میره میاد، مثلا حرم امام رضا، نمیدونم مسجد الحرام، میلیون ها زائر داره میره و میاد. افراد با سطح فرکانسی متفاوت، بعضیاشون سنگینن، بعضیاشون نمیدونم یه قرینای خیلی بد دارن یا هزار دلیل نحسیای بدی روشون هست. خب اینا میان چیکار میکنن؟ اینا میان این مثل یه نظافتچی فرکانسی میان این انرژی ها رو تمیز میکنن. خب به خاطر همین شما هر وقت هر زمان مثلا وارد مسجد الحرام بشید احساس آرامش و سبکی میکنید. کسی وارد مسجد الحرام نمیشه که هیچ وقت احساس سنگینی بکنه. خب اینا رو کی داره اینا رو انرژی رو داره مرتب میکنه؟ هیچ وقت فکر کردید اصلا این موجودات دارن کارشون رو همیشه انجام میدن و انرژی محیط تمیز نگه میدارن که افرادی که واقعا نیاز دارن وارد اون محیط که میشن انرژی ها رو بتونن دریافت کنن و مکان براشون آماده باشه. توجه چه در لایه انسانی چه در لایه های ماورایی. اونجا هم خب زیارتگاه ها فقط این نیست که فقط تو این لایه ها باشن، چندین لایه هستن و اونجا هم همینطوره. اونجا هم به هر حال موجودات ممکنه هر کدوم سطح فرکانس متفاوتی داشته باشن. اونها هم که وارد شن اونجا هم باید بالاخره حفظ بشه اون تعادل انرژیایی و اون پاکی و مقدس بودن مکان به اون انرژی هاش وقتی حفظ بشه، اون تقدسش، اون کرامتش، اون برکتش حفظ میشه و اونها مسئول این مکان، مسئول در واقع انرژی این مکان هستن. یکی از اثرات و کارکردهای خاصی که این نگهبانا دارن و انجامش میدن اینه که یک سری رموز و فرکانس های خاصی این مکان های در واقع فرکانس بالا دارن که اینها باید حفظ بشن. خب حالا اینی که دارم میگم تقریبا یه جورایی جزء اسراره، حالا بشده که مشکلی نباشه ولی به نظرم کمک میکنه که ایمان فرد تقویت بشه. ببین اینا مثلا حرم امام رضا یا مثلا مسجد الحرام یا مثلا بیت المقدس، اینا تو لایه‌های بالاتر یه سری کد دارن، یه سری فرکانس‌های خاص دارن که باعث یک سری انرژی‌های ملکوتی میشه. مثلا کدهای شفا، کدهای برکت، کدهای مثلا رفع گرفتاری. اینا هر کدوم یه جور دستورالعمل و یک زنجیره انرژیایی خاصه که اینها باید از یک سری موجودات منفی و سوء استفاده‌گر اینا حفظ بشه، نباید به اینا دسترسی پیدا بکنن. چون یه سری موجودات هستن میخوان بیان به اینا دسترسی پیدا بکنن
و از این انرژی ها استفاده سو بکنن، نمیذارن این در واقع نگهبانای مکانهای مقدس و یکی از کار اصلیشون هم همینه. خب و وقتی شما با یه نیت پاک وارد میشی، اونا اجازه میدن اون در واقع چجوری بهتون، حالا کد که من میگم از دستورالعمل بگیرید، نمیدونم اسم چجوری بهتون بگم، یه جور دستورالعمل، یه جور اجرایی اون انرژی. وقتی شما با نیت پاک وارد میشید، اون نگهبانای مکان مقدس اجازه میدن که اون انرژی ها جاری بشه، مثلا برکت تو زندگی بیشتر بشه، یا حاجت روا بشی، شفا بگیری. خب خیلی اتفاقات انرژی داره پشت سر میفته که یه سری اتفاقات هم شما تجربه میکنید. مثلا بعد از اینکه میری زیارت رو میای، میبینی مثلا یه قفلی از زندگیت باز میشه، یا یه مشکلت برطرف میشه، یا حاجت روا میشی، یا نمیدونم شفا پیدا میکنی، مریضیت راحت‌تر درمان بشه. در واقع چون با نیت پاک وارد شدی، اون نگهبانای مکان مقدس حتی کمک میکنن که اون انرژی های ملکوتی رو جذب بکنی و وارد زندگیت هم بکنی. یعنی اینجوری کمکت هم حتی میکنن. اما اگه یه فردی نیتش خوب نباشه، اگر از در واقع موجودات اسیری باشه که اصلا نمیذارن وارد بشه، اگر هم انسان باشه معمولا زود خسته میشه، میره و کلا انرژی ها رو همه چیز براش خنثی میکنن. به هر حال انسانه، یه حرمتی داره، نمیشه مثلا بیرونش کنن، خنثی میکنن. طرف مثلا میره هیچ اتفاقی هم براش نمیفته، یا یه چی رو جذب نمیکنه، نمیدونم تغییر تو حالش حتی اتفاق نمیفته. اینجوری فکر نکنی هر کی میره حرم مثلا حالش خوب میشه، حتما نه. چون با نیت درست میری حرم، اون اتفاقات درونت میفته. اون انرژی ها رو اجازه میدن که تو وجودت تو جاری بشه. متوجهی؟ اینها هم واقعا برای ماها که حالا شاید افرادی که خصوصا توی مسیرهای معنوی هستن، فکر میکنم لازم بود که اینا رو بدونن. و نگهبانای مکانهای مقدس به قول معروف خدا خیرشون بده، خیلی کمک ها میکنن به انسان ها و یه جورایی حتی شما رو لینک میکنن با یک سری موجودات نورانی دیگه. خب که اونا یه سری اتفاقات بر شما رقم میزنن، یه سری انرژی منفی رو پاک میکنن ازتون. یه سری دیگه هم هستن که اینا نگهبانهای مکانهای مقدس به اون شکل که میگن نیستن. خب اینا یعنی اینا از آسمون نیومدن. یه سری اجنه هستن، اونا اجنه های نورانی هستن، اجنه های مقام بالا هستن. اینا میان به عنوان خادم، میان به عنوان خدمتگزار خود توی مکانهای معنوی کمک میکنن. مثلا یه بنده خدایی فکر کنم یه همین پرسش پاسخ بود، میگفت اومد با من صحبت میکرد در مورد یکی از ویدیوها، مثلا میگفتش که چشم سوم فلان من راهنمایی کرد. ممکنه همچه اتفاقاتی بیفته. خب اینها اجنه هستن و اجنه نورانی هستن. مثل ما انسان ها چجوری میریم مثلا خادم امام رضا میشیم، اونا هم همینجوری من مثلا خادم امام رضا میشن. حالا اونا مثلا کارهای انرژیایی از پسشو برمیاد، ولی مثلا یه خادم انسانی شاید بتونه شایعه هم بذاره مثلا جلوی بقیه. چی میگم؟ اینا اینجوریه. مثل انسان حالا اونا مدل جنشن، مثلا شیعه است و میاد کمک کارو میکنه. به این ترتیب هم هستن و موجوداتی که توی حرم ها هستن از این دست بیشتر هستن. یه سری هم هستن که یه فرشته های خاص هم هستن که اونا هم باید در موردش توی ویدیو جداگانه صحبت بکنم، که اونا حالا بیشتر میشینن روی اون مسائلی که عرض کردم خدمتون، اون کدها. حالا من خواهم اسم بهتر براش پیدا نکردم، چجوری هم کد بگم، نمیدونم دستورالعمل بگم، چی بگم. میان میشینن روی اون انرژی های برکت، شفا، نمیدونم حاجت، اینجور مسائل که حالا دیگه اون خیلی بحث طولانی میشه. اما اینا هم بوده. امیدوارم که حالا براتون مفید واقع شده باشه و انشاءالله که استفاده برده باشید و التماس دعا دارم ازتون. سوالی هم داشتید میتونید بفرمایید و فعلا خدا نگهدارتون باشه.